سلام سگالم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بچه‌ها بریم با هم دیگه یه دونه دیگه من درست کردم اینو درست کنیم. بچه‌ها من سرعت ویدیو رو میذارم رو دور تند اینجاهایی که خیلی ضروری نیست و شما اگه براتون سرعت زیاد بود سرعت رو از رو تنظیمات بالا بیاریم پایین. خب من اینو امروز درست کردم. این کاری هست که الان بافتم. میخوام اینو با هم دیگه درست کنیم. من 3 تا از اینا نیاز داریم. دقیقاً همین صورت این تیکه رو بافتیم. 2 تاش برای تیکه پشت میذارم، یکشم برای تیکه جلو. حالا اگه باز بیشتر نیاز باشه بهتون میگم. این سایز رو من 3 تا فعلا نیاز دارم که اینجا رو ببینید. در تو ویدیو قبلی بهتون گفتم به این صورت این تیکه که قرار پایین باشه، این تیکه قرار پایین کار ما باشه، این قرار بالای کار ما باشه. این رو لباس ما اینجوری میفته. پس این خز رو ببینید به این صورت باید باشه، یعنی از پایین که از گردالی یک چی می‌کنی به این صورت وارو میشه. اینو حتما باید دقت کنید. من اندازه اشکی که در آوردم و بهتون میگم که شما هم بتونید هم اندازه رو در بیارید. بلندی اشک من 29 سانتی متر هستش. بلندی اشک 29 سانتی متر هست که گفتم اگه اینجا تا اینجا رو 14 گذاشتم، اینجا تا اینجا رو میذارم 15 سانتی متر، 1 سانتی متر اضافه کردم. پهنای اشکم 14 سانتی متر هستش، ببخشید 18 سانتی متر هستش پهنای اشکم. و گفتم که اشکم دیگه خیلی راحت هست برای درست کردنش. خب از اینجا خط وسطش رو مشخص میکنم، 9 میشه. این پایینم اگه این خطمون باشه به این وصلش میکنم، به خط وسطی که الان اینجا کشیدم. این خط وسط رو که مشخص کردیم، حالا با خطکش یا گونیا از اون بالا، حالا من میگم متر هست، اونقدر اندازه ها دقیق نمیشه، ولی خب چیزی که بهتون میگم و شما در بیارین با گونیا یا خطکش دقیق میشه. خب الان اینو من وصل میکنم به این خط پایین. ما یه سمت کار رو میکشیم، اون سمت رو قرینه میکنیم. الان اینجا رو میخوام حالت هلال برم که بستگی به خودتون داره. همینجور به این صورت میکشین، آخر یه گردالی از توش در میارین، یه حالت اشک. خب اینم از پایین میتونیم این اشکا رو از این بر بیاریم داخل به این صورت دیگه خودمون این شکل رو در میاریم. الان به نظرم این اشکی که در آوردم خوب هست. بعد که نصف کار رو در آوردیم قیچیش میکنیم و روی اون ور کار میذاریم و از وسط تا میکنیم و قیچی میکنیم. بعد اشکمون آماده میشه. بلندی کارم 28 سانتی متر بود که خط 29 سانتی متر هست که خط وسطش رو مشخص کردم که اینجا 15 سانتی متر، اینجا 14 سانتی متر. پهنای اشکم هم 18 سانتی متر، 9 سانتی متر اینجاست، 9 سانتی متر هم اینجاست. این اشک بزرگ با این بافت انجام میشه، بالاش و کنارهاش. من 3 تا از اینا درست میکنم. برای این کار من تعداد موتیفایی که درست میکنم رو بهتون میگم، ولی باز شما میتونین مال خودتون رو داشته باشین، روشی که خودتون دوست دارین. شاید دوست داشته باشین کلا یه جور دیگه باشه، ولی خب منم میذارم اینا رو که اگه کسی دوست داشته باشه به همون صورتی که من دارم درست میکنم اینا درست کنم. خب اینو الان از وسط تا میزنیم دیگه. من برای هویه کردنش تو ویدیوهای پارت اولی بهتون گفتم دیگه، شما هر بار این کار انجام من اینو هویه کردم و فاصله بینشون هم نیم میلیمتر هسته، ولی این تیکه بالا رو، این حالت گردی، حالا اینجا رو خیلی مرتب نکردم، این تیکه گردی رو فاصله شون رو اگه دقت کنی من کمتر گذاشتم. ما با همین حفره خودش حالت افزایشی داره، یعنی انگار رج اول که میبافیم، چون حفره رو این بالا نزدیک هم دیگه قرار دادن 4 میلیمتر هست تقریبا، اینجا 5 میلیمتر هستش. به خاطر همین دیگه دور رج اول رو که روشون کار میکنیم معمولا افزایشی نمیخواد، ولی اگه نیاز باشه این بالاها اگه دیدیم کار لول میشه افزایشی داریم، ولی برای اون یکی که من بافتم نیازی نبود. این یه دونه رو که من بافتم بچه‌ها، اینو که الان با هم درست کردیم همون الگوی اشک است. یه کوچولو از این یکی که بافتم بزرگتر هست که این بزرگه رو بیشتر دوست داشتم، همین است که الان با هم دیگه درستش کردیم. من فعلا 3 تا از اینا اینجا و اینجاشو تر زده باشم درست میکنم. خب قلابی که من الان استفاده میکنم برای شروع دور این کار سایز 5.5 هست. اطلاعات نخم که گفتم توی پارت اول من اطلاعات خز و نخ رو بهتون دادم. خب قلاب هم 5 هست. من فکر میکردم 5.5 میلیمتر هسته. قلاب قبلی 5 بوده، من اگه گفتم 5.5 اشتباه گفتم بچه‌ها. قلابش 5 هست. هیچ فرقی هم نمیکنه حالا 5.5 بذارین، اصلا اینا یه چیز سلیقه‌ای است، ولی برای من 5 بوده، من فکر کردم 5.5. خب یه دونه اول گره میزنم به این صورت.
این گره ما. حالا کار رو حالت وارونه قرار میدم و از این گوشه کار قلاب از اینجا فرو میکنم، این نخو میگیرم میارم بیرون از اونجا. من خیلی با احتیاط میبافم چون برای من کارم ضعیف هسته و ممکنه حفره ها پاره بشن. ولی اگه خز خرگوش بگیرین این لایه زیرش خیلی قوی هستش. البته فکر کنم اونی که من دارم قوی هست، اون لباسی که من دارم ولی لایه زیرش. ولی حالا اگه من چسبوندم دیدم کار خوب شد، آموزش اونم میذارم که اگر اون از اینا پیدا کردین که ضعیف بود که بدونیم باید چیکار کنیم. ولی بازم اینی که من بافتم دیگه، ما که قرار نیست کارو بگیریم دو دستی بکشیم، این خودش کلی برای ما میمونه، اصلا خراب هم نمیشه. اگه فقط بس کردنشو با احتیاط بافتشو انجام میدیم مثل الان. خب یه دونه زنجیره میزنم. الان پای وصل از سمت زیر میزنیم، قلابو از زیر فرو میکنم میارم این و به این صورت نخ رو میگیرم از اینجا میارم بیرون. دو تا نخ قلاب، نخ دومی رو از توی اولی میارم بیرون، این میشه پای وصل از سمت زیر. یه دونه زنجیره میزنم و میرم حفره بعدی، دوباره پای وصل از سمت زیر میزنم. توی هر کدوم از این حفره یه دونه پای وصل از سمت زیر و فضای بینشونم یه زنجیره. دوباره میرم حفره بعدی، پای وصل از سمت زیر، فضای بین یه زنجیره. حفره بعدی، پای وصل از سمت زیر، فضای بین یه زنجیره. تا آخر کار من اینو میبافم دور تا دور کار رو. پای وصل از سمت زیر یه زنجیره. خیلی خوب دوستان، من به آخر رج رسیدم. الان تو همون، حالا این یکی رو نمیبافم چون خیلی نزدیکی، اگه ببافم اون حفره پاره میشه. توی همون حفره تا آخر رج که رسیدین، توی همون حفره که کار شروع کرده بودیم یه دونه پایه وصل دوباره میزنیم به این صورت. حالا کارو برمیگردونیم. یه دونه زنجیره زده بودم، یه دونه دیگه حالا کجا شروع کنم؟ یه دونه دیگه هم زنجیره میزنم. نه نمیخواد. توی الان ما میخوایم بافت پای کوتاه ببافیم حدودا تا اینجاها، یعنی تا قبل از اینکه اون هلال بالای کارمون شروع بشه. کارو به این صورت برمیگردونیم. ببینید بچه‌ها، توی هر کدوم از این حفره‌هایی که ما بافتیم که یه پای وصل زدیم، الان توی هر کدوم از این حفره ها یک و دو تا نخ وارد این حفره شده. یک و دو تا نخ اینجا، یک دو تا نخ اینجا، یک دو تا اینجا، یک دو تا اینجا وارد شده. ما هر وقت افزایشی داشته باشیم بین رج، یه بافت اینجا، یه پای کوتاه توی این دو لایه میبافیم، یه پای کوتاه هم تو دو لایه اونوری. هر وقت داریم به حالت نرمال میبافیم، یعنی یکی از این دوتا رو رها میکنیم که توی یه حفره است، بعدیشو میبافیم. اون نرمالش، یعنی برای هر حفره یه دونه پای کوتاه است، ولی ما تو حفره بافت انجام نمیدیم، به جاش توی این کامبه هایی که نخایی که این بالاست این بافت انجام میدیم. وقتی که داریم نرمال میبافیم یعنی یکی از اینا بافته میشه، میریم حفره بعدی یکی از اینا بافته میشه. وقتی افزایشی میگم یعنی یه دونه که اینجا زدم، یه دونه هم توی این لایه اینوری پای کوتاه میبافم. خب بریم با هم انجام بدیم. حالا کار رو به این صورت برمیگردونم. توی حفره اولی که اینجا 1 2 3 4 هست، توی الان قلابمون هم سایزش رو تغییر میدیم، سایز 4 میلیمتر سایزش رو کوچیک میکنیم که به راحتی بتونیم کار رو ببافیم. توی حفره اولی که 2 تا نخ رد شده، توی یکی از نخ‌ها من پایه کوتاه میبافم. خب این میشه پایه کوتاه اول. توی بعدی، تو حفره بعدی هم توی یکی از لایه ها، یعنی الان افزایشی ندارم، یه پایه کوتاه میبافم. الان توی بعدی، یعنی 2 تا که بافتم، تو بعدی 2 تا میبافم، یعنی هم یکی اینجا میبافم، یکی هم تو نخ اینوریش میبافم. این میشه افزایشی ما. دوباره 2 تا رو ساده میبافم، یعنی فقط یه دونه از این لایه نخ رو کار میکنم. خب بعدی، حفره بعدی، من به جای حفره و لایه نخ استفاده میکنم، ولی میگم حفره که متوجه بشین که من افزایشی ندارم. الان 2 تا بافتم، یه افزایشی، 2 تا بافتم، الان دوباره اینجا یه افزایشی میخوام داشته باشم، 1 و اینم 2. الان دوباره 2 تا رو میبافم، 1، تو حفره بعدی هم یه دونه میبافم. الان حفره بعدیش میخوام افزایشی داشته باشم، یعنی هم این لایه نخ رو توش پای کوتاه میبافم، هم لایه نخ اینوری رو توش پای کوتاه میبافم به این صورت. خب دوباره الان اینجا 2 تا میبافم، 1. یه لحظه من یه چکی بکنم، فعلا کار خوب هست. 2 در 1 داریم افزایشی میریم جلو.
همین جوری میریم جلو. خب الان دوباره 2 در 1. قبلیه رو افزایشی داشتم، الان فکر کنم اینجا یه افزایشی دیگه دارم. دیگه کارو که بذارید رو زمین اینجوری نگاه کنید خودتون متوجه میشید. معمولا 2 در 1 من افزایشی میدم، ولی بعضی وقتا یهو میبینم کارم داره لول میشه، یه دونه افزایشی اینجا داشتم. الان دوباره برمیگردم به همون 2 در 1، یعنی 2 تا رو به این صورت نرمال میبافم 1 و اینم بعدیش دوباره اینجا من افزایشی دارم، یعنی 2 تا لایه نخی که توی یه حفره رد شده من 2 تا بافت پای کوتاه روش انجام میدم. خب دیگه فکر کنم حالا من اینو نگاه کنم اینو من اینو تا کجا بافتم. 2 تا دیگه میرم بالا. خب یه دونه میام اینجا، الان آخری هم دوباره اینجا افزایشی داشتم، 2 تا پشت سر هم دوباره اینجا افزایشی داشتم. خب به این صورت الان یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم به این صورت. توی این رجی که الان پای کوتاه بافتیم تو حفره جلویی قلابمون رو تغییر میدیم سایز 4.5. تو حفره جلویی پای وصل از سمت پشت میزنیم، یعنی سمت زیر، روی اصلی کارم زیر دستمه. پای وصل یه زنجیره، توی بعدی پای وصل از سمت زیر یه زنجیره، پای وصل از سمت زیر یه زنجیره، پای وصل از سمت زیر یه زنجیره. تا اون آخر میبافیم. من میبافم برمیگرد. بچه ها من به آخر رسیدم، الان یه زنجیره زدم، کارو برمیگردونم و یه حلقه ما اینجا رها کرده بودیم، ما تو حلقه اونوری که داشتیم میرفتیم شد پشتی، الان اینجا دوباره باز میشه پشتی چون کارو برگردوندیم. الان یه حلقه اینجا که باقی مونده، یه زنجیره که زدم توی حلقه اولی یا دومی، اول کارو بشمارم 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 تا هست، یعنی ما 10 تا حباب میتونیم اینجا ببافیم. میتونیم تعداد حبابا رو بیشتر کنیم یا کمتر کنیم. اگه بخوایم تعداد حبابایی که میزنیم کمتر باشه، یه حباب میزنیم 2 زنجیره میزنیم بعد 2 تا پای راه میکنیم میریم حباب بعدی. اگه بخوایم حبابا رو به هم چسبیده تر کنیم، مثلا اینجا این بالای کار من حبابا رو به هم چسبوندم، ولی پایین کار حبابایی که پایین کار درست کردم فضای بینشون بیشتر هست. خب ما همین کار انجام میدیم. الان برای اینجا حبابمون رو با فاصله بیشتری میزنیم، ولی با سلیقه اگه دوست داشته باشیم میتونیم فاصله حبابا رو کمتر کنیم. توی پایه اولی تو حلقه پشتی یا دومی یه دونه پایه بلند میبافم، دومی یا اولی ببافین کارو مشکلی نیست. خب و بین این فضایی که ایجاد شده یه دونه حباب میزنم، نخم ضخیم هست، فقط 4 بار این کار انجام میدم، 2 3 و اینم 4. حالا نخل و قلاب از تو همه اینا خارج میکنم، یه زنجیره 2 تا زنجیره میزنم، از اینجا 2 تا پای راه میکنم 1 2 میرم پایه بعدی پایه بلند میبافم. الان دارم حبابا رو با فاصله میزنم، به خاطر همین 2 تا زنجیره میزنم 2 تا راه میکنم. اگه بخوایم فاصله شون کمتر بشه یه زنجیره میزنیم، یه دونه راه میکنیم، تعداد حباب بیشتری داریم. خب الان دوباره دور این پای بلندی که زدم یه دونه حباب میبافم. حباب من به خاطر اینکه نخم ضخیم هست 4 بار نخ میندازم رو قلاب به این صورت و از تو همش خارج میکنم. 1 2 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 1 2 2 تا پای رها میکنم تو پایه بعدی پایه بلند و من دور این پای بلندی که بافتم یه دونه حباب میزنم، 4 تا بود فکر کنم و مهمه که تعدادشو دقیق بزنین چون نخمون ضخیم است، یه دونه کم و زیاد بشه کپلتر و لاغرتر میشه و قشنگی کارو میگیره. 1 2 2 تا راه میکنیم تو پایه بعدی پایه بلند میبافیم، دوباره یه دونه حباب دور این میزنم 3 و اینم 4 1 و 2 دوباره 1 2 اینجا 2 تا پای رها میکنم تو پایه بعدی من حباب میبافم 1 2 3 و اینم 4 یه دونه حباب 2 تا زنجیره 1 2 2 تا پای رها میرم بعدی یه دونه حباب و 1 2 یه دونه حبابم که 4 بار نخ میندازم رو قلاب به خاطر اینکه نخم دو لایه و ضخیم هست. اگه نخ ظریفی دارین 5 یا 6 بار این کار رو انجام میدین. من 2 تا زنجیره با میزدم یکی زدم.
خب 2 تا زنجیره بین حبابا اینجا ما 2 تا زنجیره گذاشتیم. بالای کار رو من یه زنجیره گذاشتم و اینم 4 یه زنجیره 2 زنجیره. بچه‌ها الان یه دونه اینجا خونه برای ما باقی مونده. با پای وصل 2 تا زنجیره زدم، وصلش میکنم به این، یه زنجیره میزنم، نخم رو قیچی میزنم. من معمولا کارم رو میذارم آخر کار تو کار مخفی میکنم، ولی برای این لباس استثناً میخوام هر بار که کارو میبافم توی کار اینو مخفی کنم. نمیدونم، شاید به خاطر اینه که تمیزی کار خیلی به چشم میاد برای این بافت، ولی خب معمولا میذارم همیشه آخر کار تو کار مخفی میکنم این نخا رو، ولی این یکی کار رو همزمان که دارم میبافم توی کار میخوام مخفیشون کنم. خب بچه‌ها این تیکه اینجا. حالا بریم تیکه بالا. برای تیکه بالا الان این تیکه این یه ذره حالا جمع شده که داره، هیچ مشکلی نداره، وقت کارو ببافین درست در میاد. برای این تیکه بالا و علت این که جمع شد چون یه ذره فضای بینشون رو کمتر کردم که فقط توی هر حفره یه دونه ببافم و افزایشی نخوام داشته باشم و رج بعد که حباب میزنیم این درست میشه خودش. خب الان ما مشخص میکنیم دقیقاً کارمون رو. اینجا خیلی مهمه که اندازه گیری کنیم که ببینم حبابمون رو میخوایم از کدوم نقطه شروع کنیم و این بر اون بر قرینه کنیم که کارمون کج نشه. 2 تا مارکر میارم. خب از اینجا هر جایی که بخوام، مثلا من 9 سانتی متر میخوام برم جلو، خب خط کشمو میذارم اینجا 9 سانتی متر، دقیقاً 9 سانتی متر اینجا باشه. من اینجا رو مارکر میزنم، اینجا هم دقیق کنارش این ورش مارکر میزنم. خب یه بار دیگه هم چک میکنم، هنوز فکر یه ذره پایین‌تر، یه دونه میاد بالاتر. این کار رو دقیق انجام میدیم. درست، به نظر درست میاد. الان که دوباره نخ رو وصل میکنیم به کارمون. کارو رو حالت وارونه قرار میدم. قلابی هم که استفاده میکنیم سایز 4 یا 4.5 میلیمتر میتونیم استفاده کنیم. من اینجا 4 استفاده میکنم چون نیازی ندارم این کار به چشم بیاد. الان این رج پای کوتاه هم هست که پشت کار بافته میشه. خب دقیقاً اینجایی که مارکر گذاشتم حفره پشتش میشه این. توی این وری یا اون وری فرقی نمیکنه، یکی از این لایه نخا قلاب فرو میکنم، یه زنجیره میزنم و یه دونه پای کوتاه تو همون حفره میبافم. خب الان میرم حفره بعدی. اینجا که 2 تا لایه نخ هست فقط من الان افزایشی ندارم، فقط یه دونه پای کوتاه میبافم. دوباره میرم حفره بعدی، فقط یه دونه پای کوتاه میبافم. حفره بعدی پای کوتاه، پای کوتاه، گهگاهی یه افزایشی داریم. الان من چند تا پای کوتاه بافتم؟ 1 2 3 4 5 6 7 تا پای کوتاه بافتم. بعد اینجا میخوام افزایشی داشته باشم، یعنی هم توی این پای کوتاه میبافم هم تو لایه نخ این. خیلی خب بچه‌ها، برای این رج من فقط همین جایی که افزایشی داشتم، یه دونه هم اون سمت کار دقیقاً همین جایی که الان افزایشی داشتم میذارم. دیگه رو سر کار نیاز به افزایشی نداره چون حفره‌هامون فضای حفره‌های هویه انجام دادیم 4 میلیمتر بوده برای بالای کار. خودش کار خوب هست و نیازی نیست که ما اینجاها افزایشی داشته باشیم. فقط تا اون سمت کار میرم و اونجایی که برای این سمت کار افزایشی داشتم یه دونه افزایشی اونور دارم. دیگه تا آخر کار افزایشی نداریم. این حفره و این حفره. خب و این یکی حفره. بالای کار رسیدم. این تیکه رو اینا هم میبافم دقیقا وسط کارم. الان نقطه وسط رو که میبافیم اگه نیاز بود افزایشی داریم. برای من نیازی هنوز نیست. ببینید بچه‌ها، خودمون متوجه میشیم وقتی میذاریم به این صورت. چون من رج اول رو هویه کاری یا فاصلاش نزدیک بوده، کار خوب افتاده، نیازی نیست که من الان اون حالت چین و چور خوردگی الان درست شد. و اینجا من انگار فقط یه دونه افزایشی این گوشه کار داشتم که این ورم همون کار رو انجام میدم برای این کارمون قرینه بشه. فعلا دیگه افزایشی ندارم، ولی اگه شما هویه کاری رو جوری حفره گذاشته باشین که فضا زیاد باشه، شاید نیاز باشه جاهایی رو هی افزایشی داشته باشین. خب همون جایی که افزایشی داشتم یکم این ورتر، همونجا هم یه دونه افزایشی دارم که دو طرف کار شبیه هم بشه. خب اینجا من یه دونه افزایشی دارم، اینجا نه بعدین. خب اینجا من افزایشی داشتم، الان میشه اینجا.
یعنی هم توی اون حفره بافتم هم توی این حفره انگار دوتا بافتم، دوتا پای کوتاه. دیگه اینجا هم دیگه کلا افزایشی نداریم چون اون سمت کار رو افزایشی نداشتم. اینجا هم به همین صورت. برای این رج دوم که من الان بافتم فقط 2 جا افزایشی داشتم، یکی اون ور کار یکی هم این ور کار. 2 تا پای کوتاه اضافه شد به کارمون. خب الان کارم رو چک میکنم، همچنان کار خوب هستش و نیازی نیست که افزایش داشته باشه. خب بچه من این رج رو هم الان بافتم. حالا بریم رج بعدی. برای رج بعدی یه زنجیره میزنم. قلابم همین سایز 4 میلیمتر میمونه. کار رو برمیگردونم. الان میخوام تو حلقه‌های پشتی حباب ببافم. الان توی همون پایه اول یا دوم، پایه اول میشه این، پایه دوم میشه این. اگه بخوایم یه ذره کار به اون ور بره از پایه دوم شروع میکنیم. من از پایه دوم شروع میکنم. یه دونه پای بلند تو حلقه پشتی میزنم و یه دونه حباب شبیه حبابایی که اون پایین زدم اینجا میبافم. دقیقاً 2 3 و اینم 4. حالا نخل قلابت تو همه خارج. یه زنجیره میزنم اینجا، یه پای راه میکنم. من برای اینجا 2 پای راه کردم، 2 زنجیره. برای بالای کار میخوام حبابا به هم دیگه بچسبن، یه پای راه میکنم و یه زنجیره میزنم. یه زنجیره، یه پایه اینجا راه میکنم، میرم روی حلقه پشتی پایه بعدی و یه دونه دیگه من حباب میبافم. خیلی خب بچه، کار رو به همین صورت دور تا دور این کار رو از اینجا میبافم تا برسم به این مارکر. خب الان یه دونه خونه برای من باقی مون. اگه برای شما یه دونه هم باقی نمونده مشکلی نیست، 2 تا زنجیره میزنیم و کار رو میاریم پایین. 2 تا 3 تا، الان من 3 تا زنجیره نیاز هست. کار رو میارم پایین. حالا اگه اینجا یه خونه اضافه نداشتین تو همون خونه وصل کنید، هیچ مشکلی نیست. تو حلقه پشتیش پای وصل میزنم به این صورت. حالا یه زنجیره میزنم و کارمو اینجوری برمیگردونم. این میاد زیر کار به این صورت، این میاد روی کار برای ما. الان میخوام اینم به این صورت برمیگردونیم. سایز قلابم هم تغییر میدم به سایز بزرگتر. الان سایز 4.5 میلیمتر برای کار استفاده میکنیم. حالا میخوام توی این 2 حلقه یا هر جا پایه راه کردم تو 2 حلقه یا کار میکنم. هر جایی هم که باز پایه بافتیم بازم میتونیم توی 2 حلقهش فرو کنیم. توی یه حلقهش پایه بافتیم ولی قلاب رو توی 2 حلقه فرو میکنیم. پس کلا تو 2 حلقه بافت انجام میدیم. یه زنجیره زدم توی پایه اولی. من اینجا یه پایه راه کرده بودم، پایه اولی میشه این. شما اگه پایه نمونده باشه پایه اولیتون میشه همون که توش بافت انجام دادیم. یه دونه پایه وصل از سمت زیر و یه زنجیره میزنم. میرم پایه بعدی، یه پایه وصل از سمت زیر، یه زنجیره. پایه بعدی یه پایه وصل از سمت زیر، یه زنجیره. خیلی خب بچه ها، تا آخر رج به همین صورت پای وصل از سمت زیر یه زنجیره توی 2 حلقه کار میکنیم. یکی از تک حلقه ها توش حباب زدیم، ما قلاب فرو میکنیم تو 2 حلقهش، یعنی همون حلقه ای که حبابم توی زدیم و قلاب فرو میکنیم داخلش و پای وصل از سمت زیر یه زنجیره میزنیم تا به اون یکی مارکر برسیم.
خب یه زنجیره که زدم به آخر رسیدم. این نخ رو قیچی میکنم. توی کار من مخفی میکنم. یه قلاب سایز ریزتر میارم که تو کار حرکت میکنه و از یه جای دیگهش در بیارم. از اینجا میبرم به سمت پشت و توی کارم مخفیش میکنم. دیگه به همین صورت تا آخر انجام میدیم. خب اینم از کار ما بچه‌ها. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خب این یکی و کوچیک‌تر در اومد، این بزرگتر و بزرگترینش فکر کنم دیگه من بزرگترین اشکی که در آوردم همین بود. پهناش 18 سانتی متر، بلندیش که 29 سانتی متر که از این وسط به پایین 14 بود. 1 سانتی بالا رو اضافه‌تر می‌کنم 15 سانتی متر میشه. خیلی خوب، امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.